سلام مجدد. دوباره اومدیم خدمتتون با موضوع دستگاه در موسیقی ایرانی. امروز میخوایم به رابطه دستگاه شور و آواز ابوعطا و دشتی بپردازیم. ممنون از کسایی که حمایت میکنن و معرفی میکنن کانال رو که امیدوارم به زودی بتونم ازشون تشکر کنم خیلی مفصل‌تر. خب بدون مقدمه میریم سراغ برنامه. فکر کنم دیگه اصلا نیازی نباشه که تکرار کنیم که 7 تا دستگاه داریم، شور و همایون و ماهور و سه‌گاه و 4گاه و نوا و راست 5گاه تکرار کردیم. خب امروز میخوایم در مورد یه موضوع خیلی مهم صحبت کنیم. ما گفتیم شور 4 تا متعلق داره. متعلقات شور چیه؟ ابوعطا، دشتی، افشاری، بیات‌الدور. حالا چرا اینا متعلقات شورن و همون ساختمونی که برای دستگاه دارن مختصرتر اجرا میشه؟ خب میخوایم ببینیم که چرا اینجوریه. اگر از یه موزیسین سنتی کسی که این کار است بپرسیم که آقا رابطه بین شور و ابوعطا یا شور و دشتی چیه و اینا چرا متعلقات اینن، میگه که ابوعطا از درجه 4 شور شروع میشه و فاصله بین نوت شاهد شور و نوت چیزی. دشتی هم از درجه 5 در واقع شور شروع میشه، نوت شاهد و اینا. ولی قراره به زبون ساده در مورد این موضوعات صحبت کنیم. حالا ببینیم چقدر موفق میشیم. خیلی راحت، مطمئنا موفق میشیم و متوجه میشیم. خب میریم سراغ جریان، ببینیم چرا دشتی، ابوعطا، افشاری، بیات‌الدور که از متعلقات شورن. دستگاه شور، یادمونه گفتیم ما دستگاه نوازی، دستگاه خوانی رو تشبیه کردیم به یک کوهپیمایی. یعنی از دامنه شروع میکنیم میریم به ایستگاه‌های بعد تا میرسیم به قله. از درآمد شروع میکنیم میریم به گوشه‌های مختلف میرسیم به قله و بعد فرود. حالا فرض رو بر این میگیریم که دشتی و ابوعطا که امروز میخوایم در موردشون صحبت کنیم از گوشه‌های دستگاه شورن. در واقع نیستن ولی فرض رو بر این میگیریم. خب پس ما به جای این گوشه ها ابوعطا و دشتی رو میذاریم. اول ابوعطا بعد دشتی. در مورد ابوعطا تا الان صحبت نکردیم ولی یه سری تصنیفاشو براتون میخونم که یه خورده برامون تداعی داشته باشه. همه تصنیفا رو میشناسین و به گوشمون همه آشناست. خب شور در دل آتش غم رخت تا که خانه کرد لالای لا، این فضای ابوعطاست دل هوس سبزه و صحرا ندارد که میشناسیم اینا رو. یا مادر خلوت برو یه غیر رو ببستیم و از همه باز آمدیم و با تو بنشستیم و از همه باز آمدیم و با تو بنشستیم. یه تصنیف قدیمی توی ابوعطا. یا دل بردی از من به یغما ای ترک غارتگر من، ای که به پیش قامتت سر به چمن. همه داره مثالای ابوعطا رو میزنه. یا مثالایی که مثلا تو جنوب چیزی میخوندن، شنیدم عبدالرحمن زن گرفته، شنیدم دختر سرهنگ گرفته، اگه مثل خمن داغش نبینم، اگه بعض خمن مرگش بشینم وی سمرایا. خب آهنگاییه که توی ابوعطاست. دشتی هم که در موردش صحبت کردیم. شب به گلستان تنها داغ یک عشق قدیم و یا ای ساقی لب تشنگان ای جان جانانم سقای طفلانم. دشتی رو همه می‌شناسیم. یا منیژه وای بر من چرا رخت عروسی کردی بر تن،
یا ورژن ادای وقت یه عده که موزیک آواز رو خوب نمیشناسن میخوان ادای دشتی رو در بیارن که خیلی جوری صدا آی دلم نم دم درم برم دم ددام دام. این فضا برام آشناست، ما هممون شنیدیم. خب مثالای دشتی بود. حالا ما فرض بر این بگیریم که ابوعطا و دشتی از گوشه های دستگاه شورن. میخوایم از اینجا حرکت کنیم. من از درآمد شروع میکنم خوندن و مثالاشم میخونم، بعد میام به سمت ابوعطا و بعد میرم به سمت دشتی. چرا این کارو میکنم؟ میخوام ببینم گوش ما اینو میپذیره و این روند موزیکال منطقیه، یهو اینجوری میشیم یا نه. خب امتحان میکنیم. های الان در محدوده درام مدشور هستی. مثالا چی بود؟ به دیدن من بیا درون بیا عزیزم. یا چی بود؟ من یه پرندم آرزو دارم ساقی امشب ما را دیوانه کردی پیرهن صورتی دل منو بردی. پس اینو همه تو محدوده درآمده. میخوایم بریم به سمت ابوعطا. آی دل هوسه سبز و صحرا ندارد یا دل بردی از من به یغما ای ترک غارتگر در دل آتش غم رخت تا که خانه کرد. ها به دیدن من بیا مهتاب در اومد مرغ سحر ببخشید. چرا ببخشید؟ چرا هممون اینجوری شدیم؟ چون من مرغ سحر رو که توی یک دستگاه دیگه است به نام ماهور یهو این وسط خوندم و مجبور به عذرخواهی شدم. یعنی گوش ما پذیرش اینو انگار نداشت. تو این فضا که ما داشتیم همه چی با هم جور در میومد، نوتا یک ارتباط، یک قرابت معنایی داشتن با هم، یهو یه چیزی اومد که اینجوری شدیم. خب پس تو این از درآمد شور که حرکت کردم به سمت ابوعطا این اتفاق نیفتاد. انگار یه روند خیلی منطقی بود، انگار اصلا جاشون بود، انگار میتونه ابوعطا گوشه ای از دستگاه شور باشه، یک ایستگاه باشه که تو خیلی از ردیفا هست، گوشه ای داره به نام گوشه ابوعطا. خب ابوعطا دشتی هم که همه مثالاش رو میشناسیم. ها در آمد دل هوسه ابوعطا. ها شب به گلستان تنها منتظرت بودم ای ساقی لب تشنگان ای جان جانانم سقای طفلان. هنوز تو دشتی هستیم. منیژه وای بر من چرا رخت عروسی کردی بر تن از این کارت شدم راضی بمردن. منیژه وای بر من داغ یک عشق قدیم. و این همه مثالای دشتی بود. خب حالا من از اینجا شروع میکنم، از هر کدوم 2 تا مثال میزنم ببینم گوشمون پذیرش اینو داره یا نه. خب به دیدن من بیا مهتاب در اومد ساقی امشب ما را دیوانه کردی در دل آتش غم رخت تا که خانه کرد دل هوسه سبز و صحرا ندارد شب به گلستان تنها داغ یک عشق قدیم اومدی تو. پس یه ارتباط منطقی بین اینا هست. پس ابوعطا و دشتی حتی میتونن گوشه هایی باشن از دستگاه شور. یه مثال براتون میزنم. مثلا توی همین دشتی شب به گلستان تنها منتظرت بودم باده ناکام داره فرود میاد باده ناکامی در هجر تو پیمودم منتظرت بودم پیرهن صورتی دل منو بردی.
پس یه آهنگی بود تو دشتی که اصلا توی شور فرود میاد. خب پس اینا ابوعطا و دشتی میتونن گوشه های حتی باشن از دستگاه شور. حالا سوال اساسی، چرا ما اینا رو به عنوان یک سیستم مستقل میشناسیم؟ من فکر میکنم ما ایرانی‌ها اینقدر ابوعطا و دشتی و بیاترک و حالا افشاری رو دوست داشتیم و اینقدر بهش پرداختیم که کم کم یک سیستم مستقلی پیدا کردن که به مرور زمان تبدیل به بخش‌های مستقلی ولی وابسته به دستگاه شور شدن. حالا یادتونه از اون آقای موزیسین یا اون خانم موزیسین سوال کردیم که ابوعطا جریانش چیه؟ گفت درجه 4 دستگاه شور، نوت شاهد، نمیدونم درجه شاهد درآمد، درجه 4 میشه ابوعطا، درجه 5 میشه دشتی. میخوایم ببینیم که جریان چیه. خب شور این نوت اصلیه که بهش میگن نوت شاهد. نوت شاهد، دارارارام دارارام دام، این نوت شاهده. به دیدن من ابوعطا چی بود؟ دل هوسه به دیدن من، پیرهن صورتی دل هوسه لای، 1 2 3 4 هوسه سب، پیرهن صورتی پی 1 2 3 4 دل هوسه. الان متوجه شدیم دو ره می فا یا ره می فا سل، یک فاصله چهارمی به ترتیب ما اگه بریم بالا 4 تا نوت بریم بالا، اون نوت اصلی که محوریت داره تو ابوعطا که بهش میگن نوت شاهد پیدا میشه. پس اینی که میگن ابوعطا از درجه 4 درآمد شور حساب میشه خیلی ساده است. لای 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 دل هوسه دشتی، شب به گلستان تنها، پیرهن صورتی 1 2 3 4 5 به گلستان تنها منتظرت بودم. خیلی راحت. پس نوت شاهد رو یاد گرفتیم، یعنی این نوت اصلی که روش تاکید میشه. لا لا لا، این نوت شاهد قشنگ روش وامیستیم، این تعیین کننده که این دشتیه، شب به گلستان تنها منتظرت بودم. به همین راحتی. خب میریم که برگردیم. پس ابوعطا و دشتی میتونن حتی گوشه هایی باشن از دستگاه شور که تو یک سری مکاتب آوازی ما داریم، گوشه ابوعطا مثلا. خب حالا ما اگر جریان رو اینجوری ببینیم، آیا میتونیم خود کوه دشتی رو اینجا بذاریم؟ یعنی از درآمد شروع کنیم، بیایم به سمت درآمد دشتی و دشتی رو شروع کنیم و بریم به سمت قله دشتی. قله دشتی چی بود؟ اشاق. خب حالا میخوام براتون مثال آوازی بزنم ببینم روندش منطقی از نظر گوش ما یا نه. خب شورمون چی بود؟ ساقی امشب ما را دیوانه کردی. 5 تا بریم بالا. های لای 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 لای، داغ یک عشق قدیم. و رسیدیم به درآمد دشتی. خب از اینجا میتونیم دشتی رو شروع کنیم برسیم به اشاق. های لا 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 لای، برهی دیدم ساقی امشب ما را. پس این به ما یه امکانی میده که ما وقتی ساز رو دست میگیریم یا شروع کنیم به آواز، اگر این نقاط رو بشناسیم میبینیم که از یک کوه میتونیم بریم به یک کوه دیگه که به اصطلاح موسیقی بهش میگن مرکب خوانی یا مرکب نوازی. حالا اینا چون بخش دشتی و ابوعطا بخشی از آواز شور هستن شاید مرکب خوانی نامیده نشه، ولی ما حتی میتونیم با شناخت این نقاط از یک دستگاه به یک دستگاه دیگه بریم. خب
پس این شد یه روند. ما میتونیم از درآمد شور شروع کنیم، برسیم درآمد دشتی و از دشتی بریم به سمت قله عشاق. حالا میتونه این روند در اختیار یک آهنگساز قرار بده که بر اساس این شکل حتی یه آهنگ بسازه. مثلا آهنگی که از عشاق شروع میشه. خب درآمد چی بود؟ لا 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 لام دام لا لام، درآمد دشتی. آهنگی که از اینجا شروع میشه. وقتی که مثل شراب مستم میکنیم، عاشق عشق میشم، می پرستم میکنی. داغی عشق اومدیم درم، نمیدونم که چرا دوباره دیوونه میشی، خراب و ویرونه میشم، وای دوباره دیوونه میشیم. حالا فرود به سمت شور. دل غمگین منو با تو آروم میکنی، میشکنه طلسم غم، آخ که جادو میکنی، آخ که جادو میکنی، من یه پرندم. فرود اومدیم توی درآمد دستگاه شور. پس یه روندایی هستن اینجوری که ما با شناخت بیشتر میتونیم نسبت به اینا آگاهی پیدا کنیم و بیشتر مسلط بشیم روی موسیقی سنتی ایرانی، موسیقی مملکتمون. خب امیدوارم که این برنامه مفید بوده باشه براتون. ممنون که حمایت میکنین. یادتون نره یه کانالی هم داریم تو یوتیوب، سابسکرایب کنید، دکمه قرمز این پایین. دم همتون گرم و تا به زودی.